دازور علی هستم. وارد یک منطقه بسیار بسیار وحشی اینجا شدیم که دنیایی از تمدن خوابیده، صخره‌های بسیار بسیار چیز که اگه زوم کنم شاید شما بتونید لبه بالایی اون صخره رو ببینید که حداقل با کف دره دقیق حساب کنیم 4 کیلومتری ارتفاع این دره هستش. دوستان عزیزم، پاییزه و دنیای رنگ ها. ما داریم بر روبروی همین صخره روبرویمون میریم که به غار سیاه معروف هستش و بسیار ارتفاع زیادی داره، طوری که دیگه هیچ درختی اونجا به جز درخت سرو قدرت رشد کردن نداره. الان یه زوم میکنم ببینید. ما در اون ارتفاعات باید برای شما ویدئو رو بذاریم. مانا و پایدار. ما اینجا بغل این انجیر وحشی در این دره زیبا اتراق کردیم یکم استراحت کنیم و دره ای هستش که بدون اسلحه نمیشه اینجا بیا. اینجا دنیایی از پلنگ وحشی و خیلی هم خرس داره، خرسای اندازه خرسای گریزلی، شاید بزرگتر و خطرناکتر. این دره همینطور ادامه داره تا جلوتر که ما بریم این دنیای وحش رو ببینید. دوستان عزیزم، ارتفاع بسیار بلند، صخره‌های عمودی عجیب که الان من اینجا شاید زوم کنم شما بتونید تا اون ارتفاع ببینید. دوستان عزیز، من الان برمیگردونم زوم. ما باید در این قاره همه باستانه هن که با تنابایی کوهنوردی میشه بهشون نفوذ کرد. همراهان عزیز، اینجا حتی انگورای وحشی هم در این کوه وحشی از رشته کوههای زاگرس هست وجود داره. بسیار بسیار صخره‌های عجیب و گوردخمه های بسیار مهمی داره. اینجا تا یک بارندگی سکه های زیادی اومده که یه عده تونستن از همین سکه ها اینجا جمع آوری کنن. شب خیلی سردی رو در پیش داریم دوستان در حال اره کردن هستن و جاتون خالی هم بلوبری های وحشی. جای کل دوستان در این مناطق زاگرس خالی هستش که واقعا چه دنیای ناشناخته ای از تمدن ها. و اینم انگورای وحشی، سر تا سر دره رو بلوبری و انگور وحشی، انجیر وحشی. ولی این بلوبری ها بسیار خوشمزن. تقدیم نگاه دوستان دازور علی هر چیز باشه با دوستان کانال شریک هستش. این لذت هم برای شما عزیزان جان. عزیزان جانم، اینجا من در بین طعم‌های پاییزی و بین رنگ‌های پاییزی و محیط وحش اصلا گم شدیم. طبیعت به این زیبایی، انواع میوه‌های پاییزی در این دشت، در این کوهستان وحشی. اینجا هم به قبرستان‌های توف سیاه معروفه. حالا چه اسم باستانی هستش؟ توف سیاه. دوستان عزیز، دره بسیار، همین صخره روبرویی ها ببینید چقدر ارتفاع داره، ولی دنیایی از باستان. خسته نباشید دوستان عزیزم. ارتفاعاتی که مشاهده میکنید، حالا گوردخمه رو ببینید. زوم میکنیم ما. گوردخمه رو میبینید دقیقاً وسط یک جایگاهی هستش که با طناب ما باید بریم تا اونجا. چقدر جالب، درش چارگوش برداشته شده، رفتن توش آسونه، بیرون اومدن کار حضرت فیله. چی بگم، چه تمدنی بوده اونجا در این ارتفاعات بسیار بسیار زیاد. چیزی هست غیر قابل تصور هستن. حالا ما باز برمیگردیم و
چیز میکنیم، زوم میکنیم تا شما به عظمت اینجا دوستانی که تو کار نماد هستن و نماد میخونن ببینین چپ و راست خود این تصویر گویای کار هستش. یک نماد حالا چی هستش در سمت راسته و یه نمادم در سمت چپ روبروی هم. حالا شما دیگه خودتون فکر کنید. و اتاقک هم که الان زوم میکنیم، اتاقک باستانی هم که عضو میخوام حالا یک کیفیت فیلم برداری صعب العبوره. ما باید از بالا بیایم و نفوذ کنیم. و اینم خود اتاقک. ببین چقدر چهارگوش وسط جایی که نه بارون بگیره نه برف. منطقه بسیار باستانی، مثل اینکه بین دو نمادی که روبروی هم هستن قرار گرفته. مثلا دور میشیم یکم، نماد اولی، نماد اول خود اتاقک و نماد دو. الان رو نماد دوم هستیم، اتاقک و این یکی. این منطقه به حدی باستانی هستش، به حدی اشیاء مهمی میشه از درونش کشف کرد که باعث تحیر هر بیننده‌ای میشه. دوستان عزیزم با ما باشید عزیزان. ولی در دره بسیار صعب العبور در رشته کوههای زاگرس بختیاری. همینطور که مشاهده میکنید پس از یک پیاده‌روی بسیار طولانی، حالا چقدر ما با ماشین اومدیم حالا بمونه، ولی خب همینطور که مشاهده میکنید چه مناطقی. و چیزی که برام خیلی عجیبه در چنین جاهایی یک گوردخمه وجود نداره. در چنین جاهایی چندین گوردخمه وجود داره، چندین گوردخمه. این نکته که دیدیو به خاطر بسپارید. اینجا ما با طناب میریم توش و در میاییم، ولی خطرناکه. حالا شما ببینید با چه امکانات یک اتاق 4x4 اونجا تو دل صخره عین لیزر محاسبات دقیق ریاضی در آوردن و حساب و کتاب کردن. سمت منطقه هر دو سمت این گوردخمه بازم گوردخمه های مخفی هستش که براتون توضیحات کاملا میدیم، ولی خواهش میکنم بدونید سربالایی و سرازیری و کوه و کمر و صخره و دشت و تپه و مقبره نداره. دنیای باستان به حدی پیچیده بوده که ببینید کجای، یعنی خورده به طاق آسمون. الان زیر پای ما حداقل 200 متر ارتفاع عمودی هستش. ببینید کجا زدن، اصلا با چطوری خودشون اونجا نگه داشتن و باید چه تکنیکی ذره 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 تونستن صخره رو بردارن که بتونن یک اتاق باستانی اونجا در بیارن. دوستان عجیبه، گفتنش راحته، بله اونجا یه اتاقی هست. دوست عزیز من ببین در چه ارتفاعی اتاق در آوردن، اتاقی که اصلا درش عین لیزر کار شده، درونش میشه یه بزم شاهانه گرفت. حالا هرچی، ولی میخوام خدمتتون عرض کنم که منطقه بسیار بسیار باستانی هستش، چه در چپش و چه در منطقه راستش. اینا در ذهن مبارکتون باشه که ما در ادامه ویدیو در خدمتتون باشیم. دوستان عزیز با ما در ادامه همین پارت ما داریم نزدیک میشیم به خود صخره هایی که گوردخمه ها و خدمت دوستان عزیزم عرض کنم یه سری ساختار هست که هم یه قاره‌ای پاشونه، هم گوردخمه که در جلوتر از همین ویدیو شما شاهدش بودین. دیگه رسیدیم، پیاده روی طولانی بود ولی دیگه نزدیکیم. در ادامه دوستان با ما باشید که اینجا شروع به یک کاوش درست حسابی کنیم و بسیار نکات کلیدی هستش. انشاءالله دوستان استفاده مهم ببرن و لذتشو ببرن و هر تکنیکی در هر مکانی ها بتونن خوب استفاده کنن، چه حالا محیط گوردخمه‌های سنگی باشه، چه دشت باشه، چه تپه، چه مقبره یا هر سازه باستانی دیگه. دازور وقتی دازینگ تو دستش باشه و حرفه‌ای باشه و بتونه کار کنه براش فرقی نداره، چه پستی باشه، چه بلندی باشه، چه سرازیری باشه، که هیچ دستگاه دیگه چنین قدرتی یا دوستان عزیزم نداره. پس با قدرت دازینگ روز به روز ما بیشتر آشنا میشیم.
روز به روز با تکنیکاش بهتر آشنا میشیم و روز به روز به موفقیت نزدیکتر میشیم. دوستان با ما باشید عزیزان من. این همه قلب سنگی که اینجا هستش چه دستگاهی قدرت داره از همین فاصله کم، از همین 10-15 متری که ما وایسادیم، چه دستگاهی قدرت داره که بخواد اینا رو اسکن کنه و به شما دوستان عزیز تقدیم کنه. تنها دستگاهی که بالاترین قدرت داره دازینگ هستش دوستان عزیز، که قدرت نفوذی و عمقش در حد تصورم نمی گنجه. حالا وارد این بحث نشیم، راحت شما در چند دقیقه که نه، شاید 2 دقیقه، شاید 3 دقیقه، و اگرم بخواید دیگه حرفه‌ای عمل کنید 5 دقیقه شما کل این منطقه رو اسکن و هم دازینگ با شما حرف میزنه، هم شما با چشم خودتون میبینید که داره چی کار میکنه و هر جایی هم میتونه برای شما گرهش رو باز بکنه و هر فرمول باستانی هم راحت برش غلبه بشه. دوستان با ما باشید عزیزان من. دوستان عزیزم، حقیقت یکم هم از طبیعت براتون بگیم. اینا هم پسته های وحشی بهشون میگن. اینا هم پسته های وحشی هستن که حیفه که اینجا نشون دوستان این درختی که این حج پسته کوهی داده یا پسته وحشی به شما نشونه. ببین دوستان، ما رسیدیم در ابتدای صخره‌ای که برخورد میکنه لبش به آسمون، نمیدونیم حالا چند متر بالاتره. خب ما زیر قرار داریم و خوشبختانه یه چیزم بگم، یه موضوعی در مورد 2 تا آنتن. این 2 تا آنتن یکی از دوستامون بهش دادیم کار انجام بده، برای ما پس فرستاد از استان، خب دیگه از استان مرکزی، حالا بماند کل ایران. این 2 تا آنتن برای ما پس فرستاد و طوری هم پسشون فرستاد که خیلی تو با چیزی که حالا پست آورد بسته‌بندی دقیق نبودن و من خیلی زمان صرف کردم تا اینا را درست کردم، چون تاب برداشته بودن. اینا باید در یک شرایطی باشن که کار دقیق بشه باشون انجام داد، نمیشه تاب با خود تاب داشته باشن. و من الان امروز میخوام با همین 2 تا آنتنی که تقدیم اون دوستمون کردیم و برای ما پس فرستاد، با اینا کار کنیم در این منطقه بسیار مهم باستانی. و دوستان ما در کف صخره هستیم، کلا الان شروع میکنیم میریم تا قسمت بالا و میزنیم. ما از همینجا شروع به یک زدن با خوراک نقره میکنیم، همین پای این صخره. ببینیم این ورودی صخره چی به ما میده. وقتی شما نزدیک صخره هستین سرعت هم قاعدتا سرعت واگرا بالاتر میره، چون فاصله خیلی کم هستش، واکنش هم سریعتره. چون فاصله کمه واکنش سریعتره، اونم در واگرایی. حالا همگرایی اگه جنس باشه خب هست، ولی واگرایی اینجا رو دقت کنین، دلیلش هم چیزه. ببین بسیار فوری، یعنی اصلا در 1 ثانیه کمتر دستگاه شروع به برگشت. به چه دلیل؟ به این دلیل که دیواره‌ای که جلو ماست، موجایی که اطرافش حالا داره ردیابی میکنه نزدیکن و ما به دیوار خوردیم، سریع برگشت میدیم یه چیزی این نزدیکا نیست. حالا تا جا به جا بشیم و مناطق دیگر هم بزنیم. خب ما مجبوریم قسمت های زیر دستمون هم بزنیم. ببین دوستان، به همین راحتی. دوستان ما ادامه میریم تا اونجا، تا زیر اون درختایی که در درون صخره رشد کردن، اونجا هم گوردخما بالا سرمونه و چند قارهایی هم هستن که از نزدیک بزنیم. دوستان با ما همراه باشید، هم با خوراک طلا هم با نقره. دوستان عزیزم، ما الان اقدام به زدن اینا براتون آموزش میدم که وقتی شما به یک مرکز قلب سنگی رسیدین چی کار باید کنید. دوستانی تو کامنت میذارن، زنگ میزنن، ما خب مخلص همش هستیم، میپرسن اینا چرا زرده. دوست عزیزم، اینا از بس دست خورده، اینا سیاه بوده مثل قیر، 50 سال زیر تو عمق چاهای نفتی و پروژه‌های نفتی و آبی بوده. خب حالا اینا چون تو دست من زرد به نظر میاد، باعث مثلا خطای دید دوستان نشه.
این همونه، دستگاه شما هم همونه، دست که خورد مثل طلا میشه. این من الان یک ماه تو پروژه نفتی دوباره بذارم میشه رنگ اول خود. پس دوستان خطایی چیز نداشته باشید دیدی که بگین این چرا این همین برنجی که تو دست دوستان دارن استفاده میکنن ولی متریالش بالاست و با کیفیت. دوستان چنین صخره‌های بزرگی که روبروتون هست هیچ دیگه نیاز نیست پشتش برید، اون ور برید، عقبش جلو. این از هر چارج زدن برای آموزش هستش، ولی کسی که حرفه‌ای هستش قدرت نفوذ دازینگ اصلا گفتم تو مباحث علمی هم مطرح هست، همه جا میتونید سرچ کنید، کلیک کنید و ببینید. ذرات از هر چیزی رد میشن، از هر چیزی. این که دیگه سهله. حالا این صخره هر چی قطرش باشه. همینجا وای میسی دوستان، من یه طور میگیرم که شما ببینید. حتی من این سنگارم رو به رومه، یعنی ببینید من دارم کف تراش میکنم میره دیگه، از کف دارم میزنم. حالا یکم سر پا وایسم بالاخره شاید چیز باشه. میخوام بحث آموزش هستش. شما هر نوع مانعی هم جلوتون باشه، دیوار باشه، صخره باشه، هیچی برای شما نیست. اصلا این برای تپه بزن، او برای تپه، چه اشکالی داره؟ من الان ببین همین صخره رو با خوراک نقره، ببین خوراک در نزدیکترین حالت قرار میگیره. حالا شما نه بذار کف دستت وایس بچسبه به بدن ما. دوستان دقت کنید، در حد چند ثانیه ما سنسم انجام میدیم. خب اومدیم بالا. ببین دوستان به همین راحت اینجا خورد به کیف حملمون. ببین دوست عزیز من، به همین راحتی، به همین راحتی اینجا طلای چیزی به ما نداد. نقره خواهش میکنم، نقره اینجا این حدود به من نداد. من با تجربه این حالا رو طلا هم بعد تست میکنیم. شما رو طلا، رو نقره، اول طلا، دوم طلا، سوم نقره، چهارم مفرق. حالا بحث هفت جوش دلیلش چیه؟ دلیلش این است که شما هم میتونید هفت جوش خوراک استفاده کنید، ولی چون طلا استفاده میکنید و نقره استفاده میکنید 13% هفت جوش از این دو فلز مهم ساخته شده. با اون میتونید بگیرید، طلا تو دستت باشه هفت جوش میزنید، نقره هم تو دستت باشه هفت جوش. پس از 3 تا خوراک شماست. میتونید، بازم دارم تاکید میکنم، میتونید یه تیکه هفت جوش هم داشته باشه تو چیز وسایل که دقیق بسته بندی کرده با ما خوراک استفاده میکنیم. حالا طلا هم میزنیم، یواش یواش ما میریم رو به بالا، جاهایی که گوردخما هستن که در پارس دیدیم. در ادامه دوستان با ما باشین، ما همینا هم با طلا میزنیم خدمتون و ارائه میدیم. دوستان با ما دوستان عزیزم، داریم میرسیم دیگه جایی که باید میرسیدیم. جالب اینه یه سنگ اینجا هست دوستان. این سنگ رو اینجا ببین، از دوست فیلم بردارم خواهش میکنم. سنگ میبینید اینجا تو کوه باید یا هر جایی میرید نسبت به سنگا خیلی دقت کنید. ببین این سنگ، حالا شاید یه تیکه الماس خدا به شما هدیه داد، ما این سنگ رو اینجا دیدیم. با بقیه سنگ ها اصلا مشخصه که کلا بافتش فرق میکنه، زلال هستش. حالا زلال یا کدر هر رنگی که باشه، سفید باشه، زرد باشه، سرمه‌ای باشه، قهوه‌ای باشه، هر چی که هست هیچ اشکالی نداره. دوستان من اینجا رو داشته باشین. ما میخوایم یه تستی کنیم. الان پخاش هم مشخصه، یعنی به صورت لوزی هم شکست خورده، اضلاعش به صورت لوزی، یعنی خیلی راحت چیز میشه آدم که بفهمه اینا الماس، یاقوت، تورمالین، آکرومالین، حالا هر چیز چی بگم، فسفوفولیت. خب ما یه تست هم اینجا انجام میدیم، ما میسابیش ببین سنگ خشن این همینطوری میگیریم، ببین ازش لایه برداشته شد. پس ما متوجه میشیم این سنگ از سختی زیادی برخوردار دوست عزیزم نیست. این سنگ سختی زیادی نداره. اگه سختی داشت به این راحتی یه حالت سفیدی از خودش به جا نمیذاشت. حالا چون سختی چگالی الماس 3.52، چگالی یاقوت 4، اینا رو در نظر بگیرید. این یک سنگ کوارتز شیری هستش دوستان عزیزم. در ادامه با ما باشید که داریم میرسیم به نقطه اصلی کارمون. دوستان عزیزم، همینطور که در ارتفاع این صخره مشاهده میکنید، یک گوردخمه اون بالا هستش که یه درختی
درش رشد کرده، حالا 2 تا درخت، یه درخت تو ارتفاع بسیار بالا. ببین تمدن چیکار کرده و زیرش هم یک غاری هستش که ما میریم اونجا از نزدیکی غار رو بزنیم و ببینیم چی هستش. دوستان عزیزم با ما باشید. دوستان همراهان عزیزم، همینطور که میبینم درخچه‌ای که بالا هستش گوردخمه دقیقا پشتش که زوم میکنیم برای اینکه دوستان یه حدی آشنا باشن. نکته بعد اینه که به قدرت دازینگ شما در بدترین جاهای ناترازی هم که وجود داره امکان کار داری. بنده الان روی تخت سنگ وایسادم، مهم اینی که دستام تراز بشه. وقتی من دستام تراز بشه، حالا بدنم تو هر زاویه هست باشه، من فقط مسلط باشم، آرامش داشته باشم و بتونم صخره‌های اطراف رو بگیرم. دوست عزیز سرعت واگرایی ها دوستان کلا دقت کنید داشته باشید. ببین سرعت واگرایی اینا خیلی مهمه، یعنی شما باید دقت میلیمتری کنید. دارم به دوستان تاکید میکنم دوست عزیز. 4 نمونه شما آنتنگیری دارید، شما اون سقفا بچسب، اصلا کفا ولش کن. کف یعنی یا جنس نابود شده است، اکسید شده است، یا یه محیط باستانی پر از چیزهای ذرات باستانی اونجا ریخته است و بقیه چیزا دیگه هیچی. دوستان اینا رو دقت کنید. بازم دارم میگم ببین دوست عزیز من راحت، چون ما الان تو ارتفاع هستیم، زیر پامون دره هستش، واکنش دستگاه اون تا بخواد عمق دره رو بگیره چیز میشه. ما الان اینجا روبروی خود تخت سنگ میزنیم و یه گوردخمه بالای سرمون تو ارتفاعات بسیار بالا هستش. اینجا یه غاری هست، این غار هم بزنیم دوستان عزیزم. ببین دوستان خود غار رو میخوایم بزنیم. ببین دوست من، حالا من گرفتش دیگه، نباید جب بگیره منو، من باید آروم بدون اینکه مثلا من تحت تاثیر جب اینجا قرار بگیرم راحت 2 بار دیگه دستگاه بزنم. الان تعادلم خودم میدونم خوب نیست ولی دستگاه گرفت. خب من یه نیمچه خودم تعادل میکنم ولی دستام مهمه. ببین خیلی راحت اومد بدنه سمت راست غار را به من داد. حالا امیدواریم بتونیم درون این غار یه آورده ای داشته باشیم که خدمت دوستان ما ارائه بدیم و کلاس آموزشی همچنین چند برابر جذابتر و قدرتمندتر بشه. دوستان عزیز مطلبی که دارم اینجا خدمتتون عرض میکنم، مناطق باستانی چون به ازای هر دور خلاف عقربه با ساعت 1 متر حساب میشه، نسبت به دشت ها هم یک کم خستگی داره. بالاخره سر بالایی، سر زیری، محیط بد، محیط خوب اینا را داره. از دوستان عزیزم خواهشی که دارم این هستش دوست گلم، شما با حوصله باشید، با دقت باشید و خیلی ریلکس آروم کار کنید. نیاید مثلا با دشت یکی بگیریدش، نه این نیست. اینجا چون خستگی داره آرامش بیشتری میطلبه که شما دوستان عزیز با آرامش بیشتر کار کنید. من برمیگردم این 2 تا سنگی که اینجا لاشون بازه رو علم باستان نمیشد حساب کنید. من اینا را بزنم. ببین دوست عزیزم نزد، من میان مستقیم اینجا میگیرم. دوستان عزیز اینجا یه آمار به من داد ولی دهنه هام قفله، چون در ارتفاع بالا سر من هسته. شک نکن که یک شیئی چیزی اونجا هستش که ما بعد اقدام به رفتن اونجا میکنیم و 100% نه 1000% دستگاه بالا را گرفت، چون دهنه آنتنا نزدیک نبودن، حدوداً چند سانتی 3-4-5 سانتی بینشون فاصله داره و با توجه به اینکه صخره عمودی روبرو من هستش و با توجه به اینکه قبر اونجا هستش، من متوجه شدم که قبر را گرفته. از این کف من متوجه شدم، چون دیوار سنگی، این سنگی که به من بخوام اینجا الان عمقم بزنم اینجا نمیشه عمق گرفت. به چه دلیل؟ اگه یه دوستی بگه آقا شما عمق بگی، از دوست فیلم بردارم خواهش میکنم بیاد نزدیکتر. من الان بخوام عمق بگیرم خب ضربه در ندارم. ببین دوست من ندارم، من ضربه در ندارم. بین 2 تا آنتنم ببین، بین 2 آنتن من 5 سانت فاصله هست. خب من باید برم تو، خب من اینجا بخوام عمق گیری کنم، اینجا من میخوام عمق گیری کنم، عمقی وجود نداره که بخواد عمق من میده. دیگه چیزی اینجا نیست که شما دارید عمق گیری میکنید. پس دوست عزیزم به بهترین نحو عمل کنید،
داره با شما حرف میزنه. خود آنتنا آمدن نزدیک به هم، یعنی شما یه چیزی داری جلوتر، اینجا اون صفر زده پس بالاتره. من میدونم که در اون گور دخم است. میریم سراغ غارمون. از دوست از من خواهش من یه نمایی از غار همینجا بگیرن. غار حتی یه چند تا تیکه سنگ هم توش بالا کار شده. ما همینجا میزنیم، خود غار یه نقطه حساب میشه. ببین ما برگشت داریم تو بدنه غار. همین صخره لبه غار هم بگیریم، ببین یه چرخش حدوداً خوبی داریم، حدوداً، حالا نمیخوام بگم زیاد، ولی خب رو نقرس داره عمل میکنه. ببین دوست عزیز من گفتم چیزهای باستانی که دفن شدن در مکانهای باستانی، شما اگر نیم کیلو طلای امروز رو از پشت ویترین طلا فروشی بیاری یا از طلاهای خونت بیاری، قرار بدی روبرود و اونجا شروع به دستگاه زدن کنی برای امتحان، برای خدمت دوست عزیزم عرض کنم، برای هر چیزی که شما مد نظرتون، برای اینکه شما ردیابی کنید، نیم کیلو طلایی که جلوتون گذاشته از سرعت برخورد آنتن ها به اون نیم کیلو طلا با 20 گرم طلایی که در زیر باشه، شاید سرعت اون 20 گرم 5 برابر این طلایی است که شما روی سطح گذاشتین. این نکته را به خاطر بسپارید. طلایی که روی سطح دارید برای آموزش استفاده میکنید، حالا 1 کیلو طلا اصلا بذار روبرود، این 1 کیلو طلا چون تازه جابجا شده بردی اونجا میگیره، ولی سرعت 20 گرم طلای زیر اندازه 5 برابر سرعت اون طلایی است که شما رو دارین میزنید. پس پیش خودتون فکر نکنید من یه طلایی گذاشتم. آیه تماسبی دازور علی، من یک جام تماسبی ما زدیم و واکنشمون ضعیفه. دوست عزیز دلم، اگه واکنشش ضعیفه به خاطر اینه که این اشیا تازه برداشتی بردی گذاشتی اونجا. من میبرم میذارم 20 رتیل، میگم دوست من شروع کن بزن. خب قطعا این سرعت واگرایی که میگیره، گفتم سرعت اشیاء باستان در زیر چندین برابر سرعت اشیا در روه که رو انداخته. حالا نه اینکه مثلا صحبت جدیده، صحبت این طلای جدیدی که شما میذارید و امتحان میکنید، سرعت اینا با سرعت چیز قاطی نکنید، با سرعت جنسی که الان مثلا درون این غار یا درون این قبره این سرعت میره بالا. سرعتی که برای شما از ضعیفه و اونجاست که شما میتونید به راحتی فرق بین طلایی که رو سطح قایم کردید و دارید آموزش میبینید. اولا آموزش دیدنش که بسیار کار حرفه‌ای هستش، آموزش رو همینطور باید ببینید، طلا قایم کنی در یه جهت دنبالش بگردی، حرفه‌ایش تر شدی در جهت، بازم حرفه‌ای تر در 3 جهت و باز ابر حرفه‌ای تر شدی در 4 جهت. بهت میگه تو 360 درجه آقا من قایم کردم، دازور علی پیداش کن برام، یا خودتون پیداش میکنید. ولی 1 کیلو طلا که اونجا باشه با 10 گرم طلای زیر، سرعت 10 گرم طلای زیر دیوانه کننده است. حالا شما فکر کن حالا 1 کیلو طلا زیر باشه دیگه چه قدرتی شامل حال دستگاه دازر شما میشه. ببین دوست عزیزم، من دارم خود غار رو میگیرم. با توجه به شدت آنتنات از دوستم خواهش میکنم که من رو خوراک نقره هستیم. ببین من فوری واکنشی روی دیوار خود چیز دارم، این غار باستانی گویا یکم هم روش کار کردن، حالا چه گروهی بودن یه مقداری اینجا کار شده، اینجا را کار کردن. دوستان من با دقت، با حوصله و با متانت کار کنید، هیچ عجله‌ای نکنید. همینجا که وایسادید آقا بشین استراحت کن، ریلکس رو بعد بزن. پس نکته‌ای که قبلم گفتن دوستان عزیز، فرق بین طلای آموزشی که روی سطح میذارین و طلایی که 2000 سال، 1800 سال ساسانی، 2000 سال سلوکی، 2000 ساسانی، 2200 سال، 100 سال اشکانی، نمیدونم همینطور بریم تا بالا و میخوام بگم هخامنش، سلوکی، اشکانی و ساسانی و الی آخر، اینا رو مد نظر قرار بدین. اینا انرژی بسیار بسیار زیادی تولید میکنن و دازون هم در کمترین زمان ممکن اینا پیدا میکنن. دوستان میریم اینجا که یک نقطه یابی کنیم و انشالله کارمون هم شروع کنیم. از دوست فیلمبردارم میخوام که با من ادامه راه بیاد. خب من زانو میزنم. ببین دوست من، شما قدرت سرعت واکنش رو ببینید. این همون آنتنیه که دوست ما از استان مرکزی برای من پس فرستاد. 10 موج تو باربری، تو حالا چیز پستی فشار به شما ده بود 1000
قوس داشت. الان من دارم به راحتی یه چیزی اینجا میزنم. ببین این همون سرعت دستگاه دوستمونه، سرعت آنت. دوست عزیزم فقط بس قدرت، بس اینه که شما چقدر. ببین الان من نزدیکم، من الان دوتا اگه دوست فیلم بردارم رو خود دهنه زوم کنه، ببین من در چقدر اصلا نزدیک، اصلا خود رسیدم بهش، اصلا نزدیکم. ولی اینجا تو این دیواره است. حالا من با عمرگیری کنم میرم چی هستن درون این دیواره، ما چی داریم. دوستان عزیز من وارد دخمه میشم بیشتر. دوست عزیزم هم داره فیلم میگیره. بله ببین دوست عزیزم من رسم الان ضربه در اول اینجا به من داد. ضربه در اول من اینجا شروع شده. ببین اینجا که دیواره سیاه به نظر میاد، دستگاه من اینجا ببین با یک سرعت متعادل. خب راه به من نمیده، یه راه به من داد از ورودی یه راه به من داد. من میتونم دوباره از اینجا وایسم، اینم با 1000 مشقت. یکی دیگه اینجا به من داد. ببین این ضربه در دیگه دقیقاً اینجا میخوره، این قسمت اینجاها. خب من اینجا دیگه نمیتونم، من 3 تا چیز دارم گزینه، 3 راه به من داد. یکی ورودی غار، یکی از غار که بخوام بیام بیرون، یه جام اینجا که جا نمیشه، ولی من سعی میکنم میلیمتری از بغل دیواره غار آنتنا رو رد کنم. ببین دوست عزیزم با مشقت، ببین من خودم اصلا چسبیدم به بدنه غار هستن. آنتنا من باید طوری تنظیم کنم که به در دیوار غار نخوره. ببین من با چه ظرافت اینجا دارم. خب من میام جلو، قفل. محدوده کار ما هم یه عمرگیری. بازم دقت میکنم، بازم یه بار دیگه میزنم که شما دوستان عزیز لذت برید. ببین نشستن، ببین خورد اینجا، خورد به صخره، ولی این قفل به من داد. میگه قفل شما جلوتره. من یکم که بیام جلو چون نمیشه، من مجبورم رو به دهنه وایسم. ببین این قفل منه، یکم اینجا به من داد. حالا من ضربه دره که بخوام کامل کنم، ببین اینجا میخوره به دیوار، ولی وقتی من سر پا وایسم رو به سمت شما، قفلی که به من داد من دیگه باید، چون این دستم کامل میشه. ببین این خورده به سنگ برای من مهم نیست، ولی یکم جابجاتر میشم، چند سانت. این که صحبت سانت در نظر ببین. قفل به من داد، من اقدام به یک عمقگیری میکنم دوستان، یک عمقگیری در درون غار. ببین دوست عزیزم عمق اینجا 0 به من داده. میگه ای تماسبی هر چیزی هست باز میزنم، لوکیشن مکان ما تعیین میکنم که شما دوستان عزیز اینجا ببینید. این دوست عزیز من لوکیشن کار اینجا به من داد. یه لوکیشن دیگه اینجا بگیرم، اینجا به من داد. یه لوکیشن هم از پشت میگیرم دوست عزیزم. ببین اینجا من که بیام دقیقه اینجا دیگه قفل میشه. محیط کار ما همین یه تیکه اینجاست که تا من یه چاقوی چیزی با خودم بیارم، از دوستان خواهش می‌کنم فیلمو داشته باشه و من دستگاهم همینجا بذارم. اینجا دستگاه ما قفل شده روی نقره. حالا ما میتونیم طلا هم تست کنیم، بعدش چیزای دیگه هم مفرق قفل چیز کنیم، ولی الان رو نقره اینجا رو به ما داد. میخوایم این دیواره رو ببینیم چی درونش در میاد، چون عمق 0 به ما داده و اگه نه ما نمیتونیم اقدام به کاری کنیم. اینجا تحت هیچ شرایطی نمیشه اقدام به کار کرد. خب من دوستان عزیز، دوست عزیزم همینجا شما تا من بیام بغل نه کل جا رو بگیر که از مدار خارج نشه. بله من بیام و رد بشم از بغل دوست فیلم. قار تنگیه. ببین دوستان عزیز این قسمت کار رو به ما داده. ببین این قسمت کار رو به ما داده، یعنی بین اینجا تا اینجا ما یه طوری حرفه‌ای الان کار میکنیم و بازم گفتم یه بار نه، من به شما گفتم که 10 بار نه 5 بار دستگاه بزن. اینجا یه کفتراشی خود غار انجام دادن. ما شروع به کندن خاکای بغل میکنیم. از دوست فیلم بردار من خواهش میکنم خیلی دقت کنی اینجا. ببین این خاکش دوست عزیزان، ببین این خاک چقدر سفته. ببین اصلا این خاک جای هیچ گونه بحث یا
نمیذاره. ما هرچی اینجا خاک چیز هست ردشون میکنیم. ببین دوست عزیز من، میخوایم ببینیم در این جایی که به ما داده فقط ریز باشید. ببین دوستان عزیز، حتی اگر یک چیز یه خاکای سیاه اینجا داره میاد بیرون، خب ولی ما باید دقتمون رو چندین برابر کنیم اینجا. ببین دوستان، خواهشی که ازتون دارم عمق‌گیری. ببین دیگه سخت‌تر از این صخره ما نداریم، خودتونم شاهدی. کفترها شده، خاکا برداشته شده، اینجا کار شده، ولی حالا چطوری کار دقیقی نیست من نمیدونم. ببین دوستان، ما داریم خاکا را کلا بیرون. اینجا عمق صفره. وقتی عمق صفره شما باید تا 30 سانتا پش رو به خودتون بمالونید دوست عزیز. این دوستان، این خاکی که از دل کو با این ریشه الفا داره میاد بیرون. دوستان عزیزم خودتون شاهد باشین. دوست عزیز، یه تیکه فلز اینجا ما داریم. ببین دوست من، یه تیکه فلز لای این سنگ ما داریم. ببین سیاه، حالا یه تیکه انگشتره، یه تیکه با چیز علنگو، من نمیدونم، فقط میدونم چون رگه سیاه داره این فلز نقره است و ما میذاریم اینجا. ادامه کارم انجام میدیم چون اینجا در اومده و باز شروع به دزه. دوستان عزیز اینجا را دقت کنید، یک فلز اینجا در اومده، ببینید سبز رنگ هستش. اگه زوم کنه دوست عزیزمون ببین قشنگ مشخص هستش دوست عزیزم که یک فلز اینجا هست. اینا را یک به یک ببین دوست عزیز، من با نوک خود چاقو برمیدارم. دوستان عزیز دو تا شدن. دوست عزیز خیلی عجیبه، چاقو را زدم زیرش دو تا شدن، اصلا یه چیز عجیب. ببین من با آروم برش میدارم میذارم بغل همین اینور و حالا یکی هم از دوست عزیزم خواهش میکنم بگیره. سبز رنگ سبز شده. ببین دوست عزیزم زوم کنه خیلی بهتره. ببین لای قدرت دازینگ دوست عزیز، شما سوار قدرت دازینگ بشو، به هر چیزی دست پیدا کن. ببین دوست عزیزم، یک دو سه قطعه ما اینجا در آوردیم. با حوصله کار میکنیم، خیلی آروم. این دوستان وقتی میگم حوصله به خرج بدی، یعنی باید اینقدر حوصله داشته باشین. حتی اگر یه سنگی دیدی شکلش با بقیه سنگا فرق میکنه، آقا سنگا بردار بذار تو جیبت، ببر خونه، اونجا بشور، قشنگ امتحان کن و نگاش کن. نه خیال کردم ببین دوستان عزیزم، ما دو تا فلز اینجا داریم، یه سیاه و نقره رنگ، قطعا نقره است و اینا. این دو فلز حالا نگاهشون کنم، پاکشون کنم از نزدیک، نگاهشون کنم ببینم چی هستن. دوستان اینا به صورت تصادفی در اومدن، یعنی اینا ما نقره را زدیم، اینا در کنار این بوده، این نبود که ما نقره. اگر این هفت جوش بوده باشه این جنسش مفرقه. اگر هفت جوش بود ما پیداش میکردیم، چون 13% از این فلز خودش، خدمت دوستان عزیزم عرض کنم، نقره بود پیداش بود. ولی این فلزی که به صورت تصادفی در این بین پیدا شد، ما نه خوراک چیز دادیم، الان ما مجبوریم یه خوراک مفرق هم بدیم، چون مفرق بغل نقرهمون اینجا پیدا شده، مجبوریم یه نقره و دو تا مفرق اینجا پیدا شده حتما چیز کنیم، ببینیم جریان چیه. من الان با اجازهتون یکی از خود سکا رو برمیدارم و تمیز میکنم همینجا، ببینیم چیه دوست عزیز من. بله سبز شده.
به یه پارچه زبری نمداری هم که بسابین. این دوست عزیز من دوست دارم ازش یک تصویر از نزدیک بگیر در کف دست بعد. این یک چهره است، یک رخه، حالا یک پادشاهی هستش که رو به سمت چپ داره نگاه میکنه، همینطور که ما داریم نگاهش میکنیم. کلاه روی سرش، ببین دوست عزیزم بیرون هم ببین کلاه روی سرش پیداست، باید تمیزتر بشه، باید شسته بشه. یه چیز مثل چنگک پشت سرشه، حتی بینیش و دماغ و ریشش، این هم کلاهی که سرشه. این یکی هستش که چقدر جالب. و دوستان عزیز بعدی هم بردارم بذارم کف دستم و اینم تمیزش کنم. دوستان عزیز این فرق داره. این دوستان عزیز در یه جهت گذاشتمشون، الان با آب میشونم، فعلا با یه پارچه نمدار اینا رو کشیدم. بذار نمدارش تمیزش کنم. خب دوست عزیز این پادشاه با اون پادشاه فرق داره. بذار تیکه نقره رم بذارم بغل وایسه. ببین این پادشاه کلاهش و این تحت ریش این پایین، ولی ریش این مثل مثلث، چی بگم، مثل مثلث، حتی بینیش هم چیزتره، کلاهش فرق، ولی چنگک پشت سر این با اون یک، ولی این از این کوچیک‌تره. ببین دوست عزیز من اینا نشان دهنده تمدن ایرانه. اینا میگن که ما در ایران با چی طرف هستیم، ما مجبوریم اینا رو از صحنه کار بیرون ببریم و دوباره یه نقره به دلیل اینکه مفرق پیدا کردیم یه دستگاه بزنیم. دوستان من اینا رو از حریم کارم میبرم بیرون، بله میذارمشون یه جایی که حوصله و دقت هم داشته باشیم دوستان. خب برمیگردم توی تکه مفرقم حتما باید با خودم بیارم دوست عزیز من، که من الان بتونم اینجا هم از خوراک نقره، چون ما نقره دادیم و چیزم پیدا کردیم، نقره دادیم مفرق پیدا کردیم، ما مجبوریم از یک تکه مفرق اینجا استفاده کنیم دوستان عزیزم. از یک تکه مفرق خیلی جالب ما اینجا استفاده میکنیم. خب دوست عزیزم من میام که دوباره اینجا با طلا و با مفرق، اینجا من الان دارم با نقره میدم، بعد خوراک مفرق من میذارم پشت سرم که بعد بردارم یه مفرقم بدم ببینم دیگه چیزی ما اینجا داریم. انشالله که به خواست اهورامزدای بزرگ چیزی باشه. بازم این تقدیم نگاهتون کنیم دوستان. دقت و حوصله میخواد. من خودمو در یک شرایط نقره است الان خوراکم. این دوستان به واگرایی داریم. من دوباره میگه هرچی بوده از صحنه محو شده. من خوراک نقره‌مو در بیارم و دوستان عزیز خوراک ما پشت سرمون بذاریم و مفرقم الان دارم دوست عزیز من که یه تیکه مفرق من جایگزین میکنم که بهتر من اینجا مسلط باشه. به این دوستان واگرایی داریم، چیزی نیست. حالا من زاویه وایسادنم یکم چیزه ولی میبینین واگرایی داریم. حالا رغم این که دو تا آنتن به دهنه غار میخوره اینجا ما چیزی دیگه نداریم. ما خوراکامون رو برداریم دوستان و بریم بیرون غار که اونا رو از نزدیک دوستان هم شما ببینید هم ما یه نگاه بهتری بهشون بندازیم و ادامه اون کاری که درون بالای غار هستش و درون اون مقبره های بالا هستن اونا رو هم حالا انشالله حتما برنامه‌شو میریزیم که با دقت کارمون رو انجام بدیم. دوستان عزیزم خواهشی که ازتون دارم اینه که دقت کنید، فقط دقت. کار دقت و حوصله میخواد.
کار به جز دقت چیزی نمیخواد. من از دوستم خواهش میکنم بیاد تو نور، اینا رو تمیزشون کردیم بهتر تو نور بگیره که مشخص تر باشه. دوست عزیزم حالا این پادشاه چه دوره ای هستش، ولی خیلی شبیه به حاکمان ایلمایی هن. ببین دوست عزیزم همینطور که نگاه میکنید خود قیافه رخ پادشاه رو به چپه، اینم فرق، ولی پادشاه ها با هم فرق میکنه. این تیکه نقره باستان. دوستان تقدیم نگاهتون باشه. دوستان عزیز یه مبحث مهمی که باید من اینجا خدمتتون عرض کنم و خیلی مبحث مهمی هم هستش، این وسیله رو بذاریم بغل که گم نشن. دوستان عزیزم شما فقط و فقط خواهشی که ازتون دارم یه چیز هستش. دوستان عزیز شما اصلا پیش خودتون تصور نکنید که بله آقا ما مثلا یه جایی حتما یه شیئی بسته بندی شده است و ولی احتمالش هست درون کوزه باشه، احتمالش هست درون دخمه باشه، ولی بعض خیلی از جنس ها طی درگیری ها، طی اینکه طرف خواست فقط جونش رو نجات بده اقدام به فرار کرده، جنس ها مونده روی سد. دوچار این اشتباه محاسباتی دوست عزیز من نشو که فکر کنی بله جنس ها همه باید بسته بندی شده توی سفال. اینجا دوران باستان بوده به تکنیک های ویژه، در هر جا در هر مکانی همه چیز احتمالش هست. ما الان در اون صخره بالایی سر اون با این عظمت گرفته که اینو انشالله حتما در میاریم و تقدیم نگاهتون میکنیم که ما با چه تمدن‌های اینجا مواجه هستیم. دوستان عزیز فقط خواهشی که دارم در محیط‌های سنگی و سنگلاخی و شبیه اینجا که بد مسیر و لیز خوردن خیلی خطرناکه، اینجا دقت کنید. حتی اگر دوباره همین غار من یه دست را بزنم هیچ اشکالی نداره. ما ازش اومدیم بیرون، ما از غار اومدیم بیرون، الان با تو تیررس ماست و ما میتونیم با یک دستگاه با یه آنتن زدن بفهمیم های دیگه چیزی موجود هست درونش یا نه. ببین دوست عزیز من، ببین دوست من، با گرایی کامل نخورده به صخره بغل، یعنی چیزی اینجا نیست. ببین دوستان باز بدنها رو میزنم، یه جا که جنس پیدا کردید حتی یه دونه سکه باشه، حتی یه انگشتر، یه حلقه، هر چی باشه ولش نکنید. ببین دوست من ما واگرایی کامل داریم. دوستان عزیزم ببین تمدن این نوع سفال خودت اینجا دقت کن، ما با چه تمدنی روبرو هستیم. اصلا چطوری چه تکنیکی بوده که این موجا را روی این چیز انداخته، روی این خود سفال به این زیبایی. باستان رو نمیشه با شوخی کرد، فقط باید با علم دازینگ فرمولاشا حل کرد. دوستان عزیز خواهشی که ازتون دارم دنیای باستان و پیچیدگیاشا دست کم نگیرید. دازینگ حوصله میخواد و این حوصله رو هم امروز اینجا به شما نشون دادیم و از شما دوستان عزیز خواهش میکنم فرق بین محیط های صخره‌ای و دشت ها را بدونید و انرژی بیشتری در این چنین مناطق میخوام بگم صخره‌ای و اینجاها صرف کنید. دوستان در ادامه پارت بعد نکات بسیار مهمی هستش که شما خدمتتون باید عرض کنم. فقط دوستان کیفیت متریالاتون یادتون نره، از متریال خوب استفاده کنید و نتیجه 100% همینطور که میبینید بگیریم. دازینگ با آخرین سرعت و با آخرین قدرت عمل میکنه، فقط دقت شما رو میخواد ولا غیر. خیلی از جنس های باستان شاید به صورت تصادفی جایی ریخته باشن، شاید تا یک درگیری جایی پراکنده شده باشن، شاید هم به صورت حرفه‌ای دفن شده باشن. بله اون جنبش جداست، بسته‌بندی درون سفال، درون سازه سنگی جداست. به هر طریقی شما میتونید با دازی حسابی شما یه میبینی یک تکه برداشتی یک کلوخه 1 کیلویی طلا پیدا کردی، نمیشه روش حساب کرد، حالا باستانم بمانه، ولی من اینجا دارم لذت میبرم با این سفالای بی‌نظیر باستان. چه سفالایی، چه تکنیکایی بوده و خدا را شکر یه
هدیه بسیار بسیار مهم هم اینجا به ما داد. خوشحالیم دوستان عزیزم در پارت بعد با تکنیک های ویژه تر و قدرت بیشتر دازی مواجه خواهید شد. مانا و پایدار باشید تا پارت آینده. بدرود.